بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره مبحثمان در مورد گواهی در اسلام و علی الخصوص ورود آیات کریمه قرآن کریم ادامه می دهیم. در نشست گذشته به یکی از آیاتی اشاره داشتم بر اینکه الله ذوالجلال در مورد خودش گواهی می دهد. این الله ذوالجلال آفریدگاری که به بندگانش رؤوف و مهربان می باشد، برای راهنمایی و هدایت بندگان خودش، مخلوقات خودش، در طول تاریخ بشریت پیامبران زیادی ارسال فرمودند تا اینکه این پیامبران این ملت و این قوم خودشان راهنمایی و ارشاد کنند. در طول تاریخ، در هر مرحله ای از مراحل این تاریخ، برای هر قومی یک پیامبری ارسال شده است تا اینکه این پیامبر قوم خودش راهنمایی کند. این پیامبری که از جانب الله واحد عزوجل برای هدایت این مردم ارسال میشد، این در واقع مهربانی الله ذوالجلال به بندگانش میرساند، برای اینکه دوست دارد که بندگانش خوب باشند، دوست دارد که بندگانش فردای روز قیامت وارد بهشت شوند، دوست دارد که حق بپذیرند. اما در طول تاریخ با مراجعه به داستان پیامبران ملاحظه می شود بر این که تعداد زیادی از این ملت ها، از این اقوام، رسالت پیامبران خودشان را انکار کردند. با وجود این که الله ذوالجلال همیشه از میان خود قوم که به زبان اونها سخن میگوید، با اونها سر یک سفره نشست و برخاست میکند، عادات اونها دارد، همان لباسی و همان خوراکی و همان آبی می نوشد و می خورد و می پوشد که اونها هم استفاده می کنند، تا اینکه این پیامبر بتواند رسالت خودش را به نحو احسن برای این قوم برساند. اما باز هم مشاهده می شود که این پیامبران با این همه مسلح بودن به حجتهای قوی، ولی باز هم انکار می شدند، تا اینکه رسالت به ختم مرتبت علیه الصلاة و السلام می رسد. پیامبر علیه الصلاة و السلام در میان مشرکین قریش مبعوث می شود و اینجاست که باز هم مشرکین و قریش ضمن همانند اقوام گذشتگان خودشان به مخالفتشان با پیامبر علیه الصلاة و السلام برخاستند، با اینکه حجت پیامبر علیه الصلاة و السلام بسیار قوی بود، روشن بود، اصلا مجالی نبود برای انکار. اما در واقع کبر و غرور و تعصبات قومی این همه دست به دست یکدیگر دادن و در نهایت یک فرد مشرک قریشی به خودش اجازه نمیدهد که کل این برنامه های آبا و اجدادش ترک و رها کند و به دین اسلام مشرف شود. و اینجاست که الله ذوالجلال ضمن نازل فرمودن قرآن کریم و ضمن در واقع ارسال کردن پیامبر علیه الصلاة و السلام و مسلح کردنش به همین کتاب آسمانی قرآن کریم، آیاتی نازل می‌فرماید در مورد وحدانیت خودش
در نشست گذشته به این آیه اشاره داشتیم برای این که الله ذوالجلال در آیه 18 سوره آل عمران میفرماید شهید الله انه لا اله الا هو. شهید الله انه لا اله الا هو. الله ذوالجلال خودش گواهی میدهد که نیست معبودی به حق جز او. یعنی در واقع اینجاست که ای پیغمبر من این آیه به مشرکین قریش تلاوت کن، به اونها این را بگو که این خدایان متعددی که شما دارید و اونها را پرستش میکنید بدانید که اینها معبود به حقی نیستند. اون کسی که شما خلق نموده، اون کسی که به شما رزق میدهد، همین قرآن کریم نازل فرموده، همین آیه نازل فرموده و در مورد خودش چنین میگوید که شهید الله انه لا اله الا هو. گواهی میدهد که نیست معبودی به حق جز او و همچنین فرشتگان این گواهی میدن و همچنین در واقع فرهیختگان این گواهی میدهند. لا اله الا هو العزیز الحکیم. نیست معبودی به حق جز الله، این الهی است که با عزت است و با حکمت. پس این یکی از آیات کریمه قرآن کریم که الله ذوالجلال در مورد وحدانیت خودش نازل فرموده، برای بندگان خودش معرفی می‌فرمایند. این لطف و عنایت خاص الهی است به بندگانش، این مهربانی و رحمت الله ذوالجلال به بندگان خودش که در واقع اتمام حجت است برای اونها که فردای قیامت نگویند، ادعا نکنند که ما نفهمیدیم، کسی به ما پیغامی نرسانده. اینجاست که الله ذوالجلال با ارسال پیامبران اتمام حجت شده، با ارسال پیامبر علیه الصلاة و السلام اتمام حجت شده بر امتش و دیگران. و ضمناً در همین با ارسال پیامبر علیه السلام پیامبر هم مسلح فرموده به قرآن کریم و در همین قرآن کریم اینجاست که الله ذوالجلال خودش معرفی می‌فرماید، میگوید که مبادا به شرک و خرافات و بدعت‌ها رو آورید. و این آیه قرآن کریم در واقع چنین نیست که فقط برای یک مقطع زمانی مناسب باشد. به همان گونه که در زمان بعثت رسول الله علیه الصلاة و السلام در اونجا مشرکین قریش به همان آلهه متعددی رو می آورند، در عصر حاضر خودمان اگر دقت کنیم باز هم در اونجا افرادی متاسفانه به خدایان متعددی رو می آورند. در همین عصر حاضر خودمان قومی هست مشپرست. این شخصی که خالقش الله ذوالجلال، خالقش همون کسی است که در این آیه می‌فرمایند شهید الله انه لا اله الا هو. اما این انسان چقدر به خودش ظلم و ستم روا می‌کند، چقدر خودش تحقیر می‌کند و چقدر خودش بی ارزش می‌داند که اون ذات باری تعالی، اون کسی که در مورد خودش میگوید فقط تنها منو پرستش کنید، تنها من هستم که معبود به حق هستم، اما مشاهده می شود که قومی برای یک موش ضعیفی سجده می کند، پرستش می کند، خواسته‌اش از او می خواهد. سبحان الله. و یا اینکه قومی در واقع گاو پرستند، گاو برای اونها مقدس می باشد. و مثال های زیادی در این زمینه داریم. و حتی در میان خود ملت اسلام، در میان خود در بین مسلمانان هم افراد زیادی هم متاسفانه باز هم هنوز هم اون وحدانیت الله ذوالجلال درک نکردند، اون اخلاص عبادتی که فقط و فقط برای ذات باری تعالی بایستی
ارائه دهند، اون توسلی و اون استغاثه‌ای و اون خواسته‌ای و اون دعا و اون راز و نیاز که فقط و فقط بایستی از الله ذوالجلال درخواست شود، امروز متاسفانه بعضی از مسلمانان دچار انحراف شدند، سرگردان و حیرانند، به این قبر و اون قبر رو می آورند، به سمت قبر پرستی رو می آورند، می آیند و یک شخص مرده‌ای مورد خطاب قرار می دهند که به داد اونها برسد. یک شخص مرده‌ای به او توسل می کنند که سببی باشد بین خودشان و خالقشان. توجه فرمایید، حتی در عصر حاضر خودمان متاسفانه با این همه پیشرفت در تکنولوژی و غیره، اما باز هم انسانهایی پیدا می شوند متاسفانه این آیه کریمه قرآن کریم را نادیده می گیرند. شهد الله انه لا اله الا هو. این خود الله ذوالجلال گواهی می دهد که نیست معبودی به حق جز من، اما مشاهده می شود کم و بیش از در واقع از میان مسلمانان بر این که به این قبر پناه میبرند و به اون قبر و به اون ولی و به اون امامزاده پناه میبرند و اونها را مورد خطاب قرار میدهند، به اونها توسل میجویند و این با یکتاپرستی با وحدانیت الله ذوالجلال در تضاد می باشد. این با توحید در تضاد می باشد. الله ذوالجلال می فرمایند که شهد الله انه لا اله الا هو. در آیات دیگری می فرمایند که فاعبدونی و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. مفسرین در ذیل این آیه در مورد لیعبدون تا اینکه پرستش کنند و به لیوحدون هم معنا می شوند، تا اینکه الله ذوالجلال فقط پرستش کنند، دیگر بدون واسطه، بدون اینکه واسطه‌ای بین خودشان قرار دهند، الله ذوالجلال خالقشان را مورد خطاب قرار دهند و از الله حاجتشان بخواهند، لا غیر. پس اینجاست و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوة الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. توجه بفرمایید که الله ذوالجلال بندگان خودش راهنمایی میفرمایند، به پیغمبرش چنین میفرمایند که و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب، یعنی اینکه ای محمد در مورد من به بندگانم، به پیروانت، به مردم این را تبلیغ کن، این را بگو که الله به شما نزدیک می باشد، مسافتی بین شما و الله نیست، هیچ حد و مرزی بین شما و خدایتان نیست. پس اینجاست که و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوة الداعی. اینجاست که یک بنده مؤمن بایستی دعا کند و از الله بخواهد، دیگر لازم نیست که واسطه‌ای برای خودش قرار دهد، دیگر لازم نیست که به سراغ این قبر و این امامزاده و ولی و الی آخره برود تا اینکه اون را واسطه قرار دهد. اون شخص مرده است، چگونه میتواند برای توی شخص زنده سببی باشد؟ حال اون شخص مرده به دعای من و توی زنده نیاز دارد. توجه بفرمایید که مردگان به دعای زندگان نیازمندند. وظیفه شرعی هر کدام از من و شما به عنوان یک فرد زنده مسلمان این است که برای مردگان دعا کنیم، از الله ذوالجلال بخواهیم که اونها را مورد مغفرت خودش قرار بدهد، از گناهان اونها را بگذرد. توجه فرمایید. اما این که
این قضیه را عکس کنیم. به جای اینکه زنده برای مرده دعا کند و این امر شرعی است و این چیزی است که و این مسئله است و این امری است که از جانب الله و پیغمبرش صادر شده، الان گروه های زیادی داریم متاسفانه که قضیه را معکوس کردن. زنده میره به سر قبر مرده را مورد خطاب قرار میدهد که ای مرده، ای فلانی، بیا برای من نزد خدا شفیع باش، واسطه باش. توجه فرمایید. اینجاست که این آیه شهید الله انه لا اله الا هو در همین عصر حاضر خودمان هم صدق میکند، به همان گونه که 1400 و اندی سال قبل بر پیامبر علیه السلام نازل شده و مشرکین قریش را مورد خطاب قرار میدهد که ای مشرکین قریش، به جای رو آوردن به این بت و اون بت، به جای رو آوردن به بت‌های مختلف و با دعا و راز و نیاز و پرستشون ها، بیایید تمام این آلهه را ترک و رها کنید و بازگردید به اون کسی که شما خلق نموده. پس پرستش مخصوص الله ذوالجلال لا غیر. و اینجاست که در این آیه کریمه چقدر زیباست، شیواست و روشن الله ذوالجلال میفرمایند که شهید الله انه لا اله الا هو. پس توجه بفرمایید که بحث گواهی و یا شهادت در قرآن کریم کاربردهای مختلفی دارد. بحث گواهی یک بحث مهمی است، مسئولیت است، یعنی اینکه گواهی بایستی به حق باشد. به همان گونه که در این آیه کریمه قرآن کریم الله ذوالجلال در مورد خودش گواهی میداد و گواهی الله ذوالجلال در مورد خودش گواهی به حقی می باشد. پس اینجاست که برمیگردیم به اصل مبحثمان، برای این که هر چقدر که امروزه دشمنان اسلام بخواهند این قضیه را در واقع در مورد دو برابر بودن شهادت مرد نسبت به زن یک داستانی و ماجرایی درست کنند و یک دعوایی برپا کنند و تشویشی ایجاد کنند، بدانند که گواهی دادن، شهادت دادن مسئولیت است، امتیاز نیست. و تا جایی که انسان بتواند در مورد قضایایی که مطرح می شود گواهی ندهد، چنان که از او خواسته نشود، چرا که گواهی یک مسئولیت است. اجازه بفرمایید همین مبحث گواهی در قرآن کریم به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.